Bonjour et bonsoir. j'espère que vous êtes au top. سلام امیدوارم حالتون خوب باشه. آبدیده هستم، مدرس و مترجم رسمی زبان فرانسه به کانال فرنچ ویت آبدیده خوش اومدید. امروز تو بحث مکالمه آزاد میخوام در مورد یک موضوع صحبت بکنم باتون که خیلی خیلی مهمه و در همزمان که یک پادکست رو دارید گوش میکنید جملات رو سعی میکنید که به فرانسه ترجمه میکنید، واژه‌های جدید، اصطلاحات جدید رو یاد بگیرید. حتما این ویدیو رو تا انتها تماشا بکنید. Pourquoi faut-il apprendre le français؟ چرا ما باید اصلا زبان فرانسه یاد بگیریم؟ این سوال شاید برای شما خیلی ساده باشه، اما واقعا چقدر میتونیم در مورد این موضوع صحبت بکنیم یا مطلب بنویسیم. توی آزمون‌های شفاهی و کتبی یکی از سوال‌های بسیار پرتکرار هست. واقعا چرا ما باید زبان فرانسه؟ دلایل زیادی وجود داره. Il y a plusieurs raisons pour apprendre le français. Il y a plusieurs raisons pour apprendre le français. دلایل زیادی برای یادگیری زبان فرانسه وجود داره. اما قبل از اینکه وارد جزئیات بشم، avant d'entrer dans les détails، میخوام که در مورد یک اصطلاح بسیار مهم باهاتون صحبت کنم. Je voudrais vous parler d'une expression très importante. میخوام در مورد اصطلاح فرانکوفون و فرانکوفونی باهاتون صحبت بکنم. اگر نشنیدید، فرانکوفون و فرانکوفونی. فرانکوفون به کسایی میگن که یا به کشورهایی میگن که زبان فرانسه رو صحبت میکنن. Les personnes, les gens ou les pays qui parlent français. Ils s'appellent francophones. به اینا میگن فرانکوفون. La France, la Belgique, la Suisse, le Canada, les personnes, toutes les personnes qui parlent français s'appellent francophones. بنابراین من شما که داریم به فرانسه صحبت میکنیم، فرانسه بلد هستیم، francophone محسوب میشیم، فرانسوی زبان محسوب میشیم. Alors vous et moi, parce que nous connaissons, nous parlons français, donc nous sommes considérés comme francophones. ما فرانکوفون یا فرانسوی زبان محسوب میشیم. محسوب میشیم میگیم nous sommes considérés comme. être considéré comme یعنی محسوب شدن به عنوانه. حالا دلایل زیادی داره واقعا یادگیری زبان فرانسه که من تا اونجایی که ذهنم یاری کنه میخوام که در موردش صحبت بکنم. اولین دلیل میتونه بحث مهاجرت بشه. La première raison d'apprentissage du français, c'est la question de l'immigration. L'immigration به معنی مهاجرت هست. خیلی ها زبان فرانسه یاد میگیرن که مهاجرت بکنن. Il y a beaucoup de gens qui apprennent le français pour pouvoir immigrer. حالا میتونه مقصد مهاجرت کشور اروپایی باشه. La destination peut être les pays européens مثل فرانسه، بلژیک، سوئیس، comme la France, la Belgique et la Suisse. یا کشورهای آمریکایی مثل کانادا ou des pays américains comme le Canada و به خصوص ایالت کبک، surtout la province de Québec dans laquelle on parle français که در اون فرانسه صحبت میکنیم. پس مهاجرت هدف اصلی میتونه باشه، اما به غیر از اون میتونه مثلا هدف تحصیلی باشه. La deuxième raison pourrait être les études. کسایی که زبان فرانسه یاد بگیرن میخوام برن توی دانشگاه فرانسوی زبان در واقع تحصیل بکنن. Les gens qui apprennent le français, ils désirent, ils souhaitent aller faire des études, étudier dans les universités francophones, dans les universités françaises. و کسایی که به زبان فرانسه در واقع تو دانشگاه فرانسوی زبان ثبت نام میکنن، در واقع هزینه‌های تحصیل تو دانشگاه فرانسه زبان ارزان‌تر و پایین‌تره نسبت به دانشگاه‌های انگلیسی زبان. Alors faire des études dans des universités francophones est beaucoup moins cher que dans les universités anglophones. Anglophone ما فرانکوفون فرانسوی زبان، انگلوفون یعنی انگلیسی زبان. دلیل سومی که میتونه یادگیری زبان فرانسه بشه اینه که اولا در حال حاضر نزدیک به 300 میلیون نفر تو دنیا دارن زبان فرانسه صحبت میکنن. Actuellement, aujourd'hui, il y a 300 millions de personnes dans le monde qui parlent français. و حتی برآورد شده که تا سال 2050 این تعداد به 700 میلیون نفر میرسه. On a estimé que en fait ce chiffre arrivera à 700 millions de personnes en 2050. یه دلیل دیگه که یادگیری زبان فرانسه اینه که زبان واقعا سازمان‌های مختلف بین‌المللی هست. Le français c'est la langue des institutions, des organisations
international officiel très connu dans le monde. مثلا مثل سازمان ملل متحد، comme l'Organisation des Nations Unies، یا مثلا زبان اتحادیه اروپا هستش. زبان دوم اتحادیه اروپا زبان فرانسه است. Le français c'est la deuxième langue la plus utilisée au sein de l'Union européenne. L'Union européenne معنی در واقع اتحادیه اروپا هست. یا مثلا صلیب سرخ که حتما اسمش رو شنیدید که La Croix Rouge بهش میگین. La Croix Rouge صلیب سرخ هست. یا مثلا سازمان یونسکو، لوکالیزاسیون یونسکو که در اینها شما زبان فرانسه حتما باید بلد باشید. در واقع زبان فرانسه یک زبان بسیار با پرستیژ و شیکی است. Le français c'est une langue stylée, c'est une langue prestigieuse. پس چه بهتر که ما این زبان رو یاد بگیریم. Alors il vaut mieux apprendre cette langue. زبان فرانسه زبان در واقع ما نویسنده ها و رمان نویس های بسیار مطرحی توی دنیا داریم که فرانسوی هستن. Il y a plusieurs écrivains célèbres dans le monde qui sont français d'origine. مثلا همین ویکتور هوگو، مثل سارتر comme ویکتور هوگو، comme سارتر، مثل امیل زولا comme امیل زولا. یه مزیت دیگه که یادگیری زبان فرانسه داره و بسیار مهم هست، un autre avantage très important de l'apprentissage du français اینه که برای شما یک امتیاز ویژه محسوب میشه. alors c'est-à-dire یعنی اینکه کسایی که زبان فرانسه بلد هستن میتونن یک امتیاز ویژه داشته باشن نسبت به سایرین. ceux qui connaissent bien maîtrisent le français, ils ont un privilège particulier en comparaison avec les autres personnes qui ne connaissent pas le français. فکر کنید که شما توی کشور خارجی هستید و مصاحبه شغلی میخواید بدید. میخواید توی یک شرکتی استخدام بشید. Supposons que vous êtes dans un pays étranger et que vous devez passer une interview d'embauche, un entretien d'embauche. حالا دقت کنید تو مصاحبه شما حتما باید زبان انگلیسی بلد باشید. Dans toutes les en fait interviews, vous devez connaître l'anglais, la langue anglaise. اما خب همه زبان انگلیسی بلد هستن کم و بیش. Tout le monde connaît plus ou moins l'anglais. اما اگر شما علاوه بر زبان انگلیسی زبان فرانسه هم بلد باشید، در واقع شما یک کاندیدای معمولی دیگه نیستید. alors si à côté de l'anglais vous connaissez aussi, vous parlez aussi le français, vous ne serez plus un candidat ordinaire و یک امتیاز ویژه برای شما محسوب میشه. et ce sera considéré comme un avantage, comme un atout particulier و حتی میتونه شانس شما رو برای استخدام شدن هم افزایش بده. cela peut augmenter votre chance d'être employé, d'être embauché. در حال زبان فرانسه رو به پیشرفت هست. Le français c'est une langue en constante augmentation به خصوص کشورهای آفریقایی، surtout dans les pays africains. بنابراین یادگیری زبان فرانسه میتونه واقعا زندگی شما رو دگرگون کنه اگر به شکل اصولی و درست یاد بگیرید. alors l'apprentissage systématique et correct de la langue française pourra en fait modifier profondément votre vie de tous les jours et aussi votre vie, votre carrière, votre vie professionnelle. اگر فکر کنید که مزیت دیگه‌ای هست که 100% هست زبان فرانسه که من اشاره بهش نکردم، میتونید توی کامنت ها در واقع نظر خودتون رو بگذارید و تا دوستان دیگه هم ازش استفاده کنید. امیدوارم که از ویدیو امروز استفاده لازم رو برده باشید. N'oubliez pas de mettre un j'aime en fait et aussi un commentaire si vous avez aimé cette vidéo. Je vous dis au revoir à la prochaine fois. Au revoir et bonne chance.